توی تفکر بریم سراغش. سورن کیرکگور توی دانمارک دنیا اومد، توی خانواده 7 نفری. توی اون خانواده پدر خب به شدت مسیحی بود و تفکرات و اعتقادات خشکی هم داشتن. میگن که یه روزی پدر خیلی حال و احوال خوشی نداشت و از اینکه خب این فقیر و بی پول ناراحت بود و شروع میکنه به ناسزا گفتن و نمیدونم شروع کرد به فحش دادن به خدا. میگن از اون روز به بعد کلا خب تحولات اتفاق افتاد، وضع مالیشون بهتر شد، شرایط بهتر شد، اما هیچ وقت پدر سورن نتونست خودشو ببخشه بابت اون بی‌احترامی و توهینایی که توی تنهایی خودش یا در خلوت خودش به خدا کرد. کلا سورن و خواهر برادر خودش توی فضای به شدت خشک مذهبی بزرگ شدن و تحت این آموزش‌ها و تعالیم و تکالیف مذهبی هم رشد کردن. زمانی که 17 سالش شد پدرش تصمیم گرفتش که اونو بفرسته به دانشگاهی توی کوپنهاگ تا بتونه تحصیل بکنه توی رشته‌های مختلف، حالا ادبیات، الهیات و رشته‌های مرتبط به این وادی. اون اوایل کار خب سرگرم تحصیل کردن بود، اما یکم که گذشت این سرگرمی‌ها و جوان بودن و اون شور جوان بودن و هوس نفسانی گرفتش. شروع کرد تمام پول عظیمی از خودش رو خرج لباس پوشیدن، خرج خوردن، خرج نوشیدن، خرج وقت گذروندن با مردها و زنهای مختلف و کلا دنیاش دنیای متفاوتی شده بود. خودش هم راجع به این موضوع نوشته‌ای داره که میگه اینقدر جمع همه نگاهشون به من بود و اینقدر درگیر من بودن که اصلا نگو نپرس. میگفت ولی اینقدر بعضی وقتا این حس و حال افسردگی میداد که حتی دوست داشتم یه تفنگ بردارم و خودم رو درجا بکشم. اما خب بعد از این جریانات سورن با یه دختری آشنا شد به اسم رگینه که 14 سالش بود و اختلاف سنیشون زیاد بود دیگه. زمانی که سورن 25 سالش بود رگینه 14 سالش بود. این دو نفر با هم آشنا شدن و قرار مرور ازدواج گذاشتن. اما خب به مرور زمان که گذشت سر یه سری چیزا با هم دیگه به توافق نرسیدن و به اختلاف خوردن و این باعث شدش که این دو نفر از همدیگه جدا بشن. بعد که از همدیگه جدا شدن سورن تصمیم گرفتش که بره برلین و تمرکز بیشتر خودش رو بذاره روی فلسفه و تفکرات فلسفی خودش. خب رگینم که موند همونجا. وقتی که اونجا بود بعد از 2 هفته پشیمون شد، تصمیم گرفت که برگرد و دوباره با رگینه زندگیشو از سر بگیره. اون موقع خب وضعیت فرق کرده بود و رگینه با دوست صمیمی سورن نامزد کرده. این اتفاق واقعا سورن رو از درون و اعماق قلبش شکوند. اون با خودش فکر می‌کرد که این جریان مثل حضرت ابراهیم و اسحاق میمونه که اون یه چاقویی رو میذاره زیر گلوش و میخواسته که قربانی بکنه برای خدا و خدا در نهایت بهش گوسفندی رو میده. اون فکر میکرد که این جریانی که برای اون اتفاق افتاده یه همچین جریانیه، قرار اون رو تا مرز از دست دادن ببره و دوباره بهش برگردونه. اما خب اینجا خودش میگه که تجربیات درسته گاهی وقتا معنا و مفاهیم شبیه دارن، اما از لحاظ ظاهری همیشه هم مثل همدیگه نیستن و هزار مدل مختلف میتونه برای ما اتفاق بیفته. خلاصه وضعیت سورن بعد از اون جریان پیچید به هم دیگه و تمام زندگیشو داشت تلاش میکرد که اول فهم و بر دونستن عملی خودش غنیمت بشماره و از این جریان بخواد عبور بکنه و در نهایت به هدف و آرمانی برسه که بتونه برای زندگی کنه و باش از دنیا بره دیگه. این نهایی ترین هدفی که انسان میتونه داشته باشه دیگه. و سورن داشت سخت دنبال این جریان میگشت. ادامه زندگی سورن هم خیلی جریانات عجیب و غریبی نداشت. اون سعی کرد از همه انسان‌ها دوری بکنه و فکر توسعه دادن و بسط دادن این تفکرات فلسفیش بگذره. و بعد از مدتی هم توی سن 42 سالگی به طرز خیلی اتفاقی و یهویی از دنیا رفت. تا اینجا خوب زندگیشو دونستیم. بیایید بریم ببینیم که فلسفه پدر اگزیستانسیالیسم چی بوده. یه بخشی رو راجبش صحبت میکنه سورن به اسم، من برای اینکه راحت تر بشه تلفظ کردن که هی بخوام بگم کرکگور میگم بهش سورن. سورن در رابطه با یک فرد هستیداری صحبت میکنه. میگه آقا فلاسفه گذشته میگن که اگر تو با خوبی و نیکی آشنایت داشته باشی و این مفاهیم برات جا افتاده باشن، تصمیم گرفتن بین این دوتا، بین خیر و شر، برای تو راحت تر میشه، چون تو نسبت به خیر شناخت داری و میدونی چیه. اما خود سورن میگه اینجور نیست. میگه که گاهی وقتا ما میدونیم خیر چیه و خیلی وقتا هم میدونیم شر چیه، اما باز تصمیم گرفتن بین این دوتا سخت و سخت‌تر میشه، به خاطر اینکه انقدر هم ساده نیست. گاهی وقتا شر میچربه به خیر. گاهی وقتا این موضوع انقدری پیچیده میشه که بخواد ما رو از اون چیزی که داریم و اون چیزی که میخوایم داریم به سمتش بریم دور بکنه. کلا رو میگفتش که انسان‌ها تو زندگی ما یک سری بازیگر درام این زندگی هن.
یعنی نقششون رو کم رنگتر میدید و به فردیت توجه بیشتری میکرد. میگه آقا ما توی این زندگی خودمون نمیتونیم توی یک چارچوب منطقی زندگی رو قرار بدیم. یعنی میگه اگر به عنوان یک فرد هستی دار اگر بخوای هستی داشته باشی یا اگزیست، نیاز به شور و تعهد هم داری و فقط منطق قرار نیست تو رو به اونجا برسونه. میگه که اصلا کلا فلسفه و هستی داشتن اینجوریه که تو باید نیازمند شور هستی، یعنی بدون داشتن شور ناممکنه این هستی داری. میگه هر دانشمند و اندیشمند یونانی که بوده قطعا انسان پرشوری بوده تا بتونه به اون هدفی که داشته برسه. توی جمله خیلی جالبی میگه که کلا هستی مثل نشستن روی اسبی میمونه و تاخت و تاز کردن. حالا ممکنه یک زمان یک انسانی باشه که اون شور و تعهد رو نداشته باشه، میگه ما باید اونو بذاریمش روی اسبی که خیلی پرشوره و آماده تاخت و تازه و اونو شروع به حرکتش کنیم تا اونم به شور بیاره. و خیلی از انسان‌ها رو میزنن روی اسب چلاق کند. حالا الان براتون توضیح میدم یعنی چی. کرکگور راجع به یک هوشیاری مشخص توی هستیداری صحبت میکنه. اون میگه که آقا ما دو طرف، یکی هستش که روی اسب خوابیده اما افسار دست توی دستشه، یکی هم هستش که نه خیلی هوشیار و بیدار پشت اسب نشسته. ما نیاز به اون هوشیاره داریم، کسی که با هوشیاری پشت اسب زندگی خودش نشسته و اون شور رو در کنار خودش به همراه داره. خب اینا قاعدتا هر دوشون هستی دارن، اما نمیتونیم بگیم که جفتشون دارن هوشیارانه عمل میکنن، چون یکیشون اصلا حتی خوابیده. به خاطر همین به هوشیاری خیلی تاکید میکرد کرکگور توی هستی داری و یک فرد مناسب در این هستی، که میگن کسی که هوشیار و هوشیارانه تصمیم میگیره تمام جوانب اطراف خودش رو در نظر میگیره و نسبت به اونها تصمیم میگیره. کرکگور میگفتش که آقا همه چیز رو که تو نمیتونی با علوم تجربی ریاضیات ببینیش، حتی گاهی وقتا نمیتونی یک سری مسائل با اخلاقیات و مباحث منطقی فلسفی بخوای در نظرش بگیری. یه سری چیزا اصلا خارج از منطقن و گنجوندنشون توی اونا سخته. اینجا میاد دوباره داستان حضرت ابراهیم و اسحاق رو مثال میزنه و اونجا میگه که آقا وقتی که به حضرت ابراهیم گفتن که پسر خودش رو ببره و قربانی بکنه، هیچیش منطقی نبود. حتی توی هنجار خودشونم بهش گفتن که تو داری این کار انجام میدی و این کار قتله. تو چه منطقی این به نظر میرسید که بخواد درست باشه؟ اما خب در کلیت ماجرا درست بود، به خاطر اینکه ارتباط ابراهیم رو به صورت مستقیم با خداوند خودش مرتبط میکرد. اون میگه که ما سقوط کردیم به خاطر اینکه مهمترین و اصلی ترین موضوع زندگیمون ارتباط با خداوند و رابطه با خداونده، اما ما اون از دست دادیمش و سقوط کردیم به بیگانه شدن با خداوند. خودم میگه که ما توی این مسیری که داریم تمام تلاشمون رو میکنیم تا خودمون رو به اون اصلی خودمون برسونیم و میگه که ما توی این کشفاتی که داریم سعی میکنیم خودمون رو به اون اصل کاری برسونیم. یه سری محرکات داریم مثل محرکای ریاضیاتی، محرکات تجربی و میخوایم با اون خودمون رو خیلی غیر مستقیم به خدا نزدیک بکنیم و خب مسیر اصل کاری این نیست و این میتونه شما رو به یک بیگانگی، ترس، اضطراب و نگرانی و ناراحتی و ناامیدی برسونه. به خاطر همین هم شما سعی میکنید وارد یه حال باشگاه بشید، وارد فضای سیاسی بشید، وارد کلیسا بشید، تفکرات مختلفی رو انجام بدید تا اون ارتباطی که نتونستید با خداوند شکل بدید و یه جوری سعی کنید، تلاش کنید که این رو درستش بکنید. اما اون میگه که بحث ارتباط با خداوند فقط بحث کلیسا نیست. بحث اصلیش ارتباط مستقیم به خداونده. به خاطر اینکه هرچی تو جامعه باشی و جامعه رو متر و ملاک خودت قرار بدی، این باعث بددل شدن و بی‌مسئولیتی تو میشه. حالا اصلا این جریاناتی که تا الان براتون توضیح دادم و توی تفکرات خودش میاره به 3 تا بخش و قسمت تقسیم میکنه که الان با همدیگه قرار بررسیشون بکنیم. بخش اول حسانیه. اون میگه که این حس پایین ترین و سخیف ترین حسی که آدم داره. حسی که یه جوری بخوایم به زبون عادی بهش نگاه بکنیم یه حس غریزیه. یعنی اون تفکری که باعث میشه ما به سمت کارهای مختلف بریم، کارهایی که مثلا ورزش کردن، نمیدونم باشگاه رفتن، کلاب رفتن، وقت گذروندنهای متفاوت و خارج از خودشناسی و کار مختلف. میگه یه جوری ما این کارا رو انجام میدیم برای اینکه از اون ناامیدی خودمون رو نجات بدیم. یعنی میگه که این راه درستی برای این کار نیست و یه جوری ما تلاش میکنیم برای اینکه این ملول بودن خودمون رو ازش فرار بکنیم، دست به این کارا میزنیم. یه مثال خیلی عجیبی هم میزنه، میگه خداوند ملول بود و آدمو به دنیا آورد. بعد از مدتی آدم ملول بود و براش حوا رو به دنیا آورد. بعد از اینکه این 2 نفر با هم دیگه به این نتیجه رسیدن که ملول شدن، بهشون هابیل و قابیل رو داد.
و بعد از اینکه هابیل و قابیل هم ملول شدن، این جامعه رو بهشون داد و بعد از اون تمام جامعه ملول شد. یعنی میگه مشکل اصلی اصلا این خواسته ها و نیازها نیست و تو با این خواسته ها و نیازها قرار نیست که این ملالتت از بین بره، بلکه یک راه حل دیگه براش هست. میرسیم به مرحله دوم، مرحله اخلاقی. مرحله اخلاقی یه مقدار مرحله متفاوت تریه، به خاطر اینکه توی این وادی دیگه اخلاقیات جای کارهای معمولی و فعالیت‌های حسی و فعالیت‌های غریزی رو میگیره. از اون طرف بی‌بندوباری و رو هوا بودن میاد جای خودشو به مسئولیت پذیری و مسئولیت داشتن میده. مثلا میتونست فرد بشینه تو خونه برای خودش غذا بخوره، کار انجام نده، نمیدونم به بی بخاری و انواع اقسام کار مختلف بشینه تو خونه، وقت نگذرونه اصلا با کسی، نمیدونم شروع بکنه با عشق و حال کردنهای بی‌معنی و نفسانی به قول بعضیا به اون حالت بگذرونه. اما این کارو نمیکنه، بلند میشه میره سر کار، هدف داره، به دنبال هدف خودشه، به دنبال اون هدف مثبت که تاثیر مثبت توی زندگی و جامعهش میذاره داره تلاش میکنه. اینجاست که این تفکر خودخواهانه تبدیل میشه به مسئولیت پذیری و مسئولیت داشتن. دقیقاً راجع به این داره صحبت میکنه و کلا توی تفکرات خودخواهانش که میگفت حسانیان اینا و درست نیستن، مثلا اتفاقات مختلفی بود مثل سخت جنین، قتل نفس و ازدواج همجنسگرایان و کلا اینا رو یه جوری خودخواهانه و در سطح اول حسانی میدونست. میگفتش که شما نتونستید اون جایگاه خودت رو پیدا بکنی. به خاطر همین توی مرحله دوم رو میبره به سمت مرحله اخلاقی که نم نمک انقدری پیشرفت بکنیم تا برسیم به سطح سوم. مرحله دینی یا مرحله ایمانی مرحله متفاوتیه. میگه مرحله‌ایه که دقیقاً شاید فکر کنید که آره مرحله‌ایه که شما میرید کلیسا و نمیدونم میشید دعا میخونید و توی جمع‌های مختلف. اما میگه نه، میگه مرحله دینی و ایمانی همچین چیزی نیست. اینا برای مرحله اخلاقی بود. مرحله دینی ایمانی انقدر این رابطه با خداوند مشخصاً و دو نفره میشه، یعنی تو و خداوند، که دیگه تو نمیتونی سر در بیاری برای هر کسی جریانش از چه قراره. یه ارتباط خیلی عرفانی و دینی اتفاق میفته که دیگه هیچ کس ازش مطلع نیست. حتی میاد دوباره اینجا مثالی میزنه از حضرت ابراهیم و اسحاق و اون جریانات رو دوباره توضیح میده که میگه آقا توی اونجا دیگه اخلاقیات مشخص نبود، این یه ارتباط خیلی عرفانی با خداوند بود که جامعه تاییدش نمیکرد. جامعه تایید نمیکرد که تو پسرتو بکشی، هنجار قبولش نمیکرد، اخلاقیات قبولش نمیکرد. اما میگه تو به یک سطحی از ایمان به خداوند میرسی که تو حرف خداوند رو اطاعت میکنی تا اخلاقیات مشخص و مدون شده جامعه خودت رو. و میگفتش که ما تمام تلاش خودمون رو میکنیم تا تو این 3 مرحله از این بیگانگی با خداوند برسیم به ارتباط با خداوند. خود سورن میگه توش که این راه و رسیدن به این مرتبه اینقدری دشوار هست که این تنها راهیه که ما رو میتونه برسونه به اون شخص درست و اصل کاری که خودمون هستیم. این بالا براتون ویدیو اگزیستانسیالیسم رو میذارم که اگر خواستید برید این ویدیو رو ببینید حتما، برای اینکه بدونید اصلا اگزیستانسیالیسم چیه. این پایینم براتون پلیلیست فلسفه‌مون رو میذارم که اگر خواستید مطالبی در رابطه با فلسفه ببینید و حالا باش آشنا بشید، حتما میتونید به این پلیلیست سر بزنید و تماشاشون بکنید. خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید. اگر از این ویدیو هم خوشتون اومد لایک کنید، سابسکرایب کنید و برامون کامنت بذارید. مرسی که هستید. تا دیدار دیگر، بدرود.